تو این ویدیو بچه ما میخوایم در مورد اگریگیشن فانکشن ها صحبت کنیم. اصلا میخوایم بریم یک فرمول محاسباتی ایجاد کنیم، ستون محاسباتی ایجاد بکنیم و به جدولمون اضافه بشه که بتونیم تحلیل خیلی دقیق تری رو به مدیرمون ارائه بدیم. تو این ویدیو کامل در مورد اگریگیشن فانکشن ها میخوایم صحبت بکنیم. خب اگریگیشن فانکشن ها مثل مینیمم، ماکسیمم، سام، کانت دیستینگ و خود average هستش که هر کدوم از اینا رو با هم دیگه میبینیم. البته در مورد سامکس صحبت خواهیم کرد، در مورد average صحبت خواهیم کرد و دو تا فانکشن دیگه هم خواهیم داشت به اسم count rows و بخش یعنی فانکشن پروداکت که با همدیگه اینا رو میبینیم و ببینیم چجوری میتونیم از این فانکشن ها استفاده بکنیم. خیلی ساده است ولی خب بعدن که فرمول محاسباتی پیشرفته تری رو یاد میگیرید خیلی به کارتون میاد. بریم با همدیگه توی نرم افزار این موضوع رو با هم چک کنیم. من امیر هنرمندم. اگر به این سبک از ویدیو علاقه‌مندی ممنون میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنید و اون زنگوله رو فعال بکنید که اگر ویدیوی جدیدی اومد در جریان قرار بگیرید، چون سری ویدیوهایی که ما داریم براتون انتشار میدیم به صورت زنجیرواره. اگر ویدیو قبلی رو ندیدید حتما ویدیو قبلی رو ببینید و بعد بیاید این ویدیو رو ببینید. خب قدم اول برای ساخت ستون محاسباتی ما میایم توی تیبل تولز و از گزینه نیو کالم استفاده میکنیم. خب وقتی نیو کالم رو میزنیم اینجا کالم اسم ستونیه که شما میخواید ایجاد بکنید و بعد از مساوی فرمولیه که میخواید بزنید و اون ستون رو بر اساس اون خاصه‌ای که دارید ایجاد بکنید. خب تو بخش اول من میگم که ستونم اسمش تست باشه و بعد از مساوی میام چیکار میکنم؟ حالا برای اینکه خیلی کدمون ترتمیزتر باشه من میام بعد از مساوی اینتر میزنم، شیفت اینتر. بچه‌ها شیفت اینتر میاد خط بعدی، دقت بکنید، شیفت اینتر میاد خط بعدی و اینتر اون فرمولتون رو اجرا میکنه پاور بی آی. خب پس این که من بیام خط بعدی شیفت اینتر برای اجرای کدم اینتر رو میزنم که کدم رو پاور بی آی اجرا میکنه. خب اینجا من تو بخش اول میگم بیا چیکار کن، اوریج رو برای من بگیر. خب بخش اول ببینید من اوریج رو که میزنم خودش به صورت کامل لیست رو برای من باز میکنه، میگه دقیقا کدوم ستون رو نیاز داری. خب من اینجا میخوام میانگین فروشم رو ببینم و پرانتز رو بچه ببندید یا نبندید خود نرم افزار براتون این کار رو انجام میده ولی من میبندم. پس میانگین 100 به علاوه 200 به علاوه 300 میشه 600 که تقسیم بر 3 میشه 200. کاملا درست در میاره. پس من این یک ستون پروداکت دی هم رو در نظر نگرفت. حالا اگر من بخوام بیام اینجا قبل از اینکه این کار انجام بده ضریبش بکنم بر اساس مثلا کوانتیتی، ببینیم این کار رو برای ما انجام میده یا نه. بچه ها بخش ترابل شوتینگ خود نرم افزار خیلی فوق العاده است و کامل پایین داره بهتون توضیح میده که کجا مشکل دارید. میگه average توی فانکشن رفرنسش یه دونه کالمه دیگه، درسته؟ اما اگر من بیام اینجا و از فانکشن average x استفاده بکنم و ببینید بخش اولش میگه چی؟ average x میگه تیبل بده ویرگول اکسپرشنی که کار داری. پس من میگم اینجا جدول سیلز رو بگیر ویرگول بیا و از این فرمول استفاده بکن، سیلزم رو ضرب در سیلز کوانتیتی بکن، یعنی ستون سیلز هم ضرب در ستون کوانتیتی بکن، بعدن میانگین رو بگیر. خب این میاد برای بچه هر ایکسی که شما میبینید مثل سام ایکس، اوریج ایکس، کانت ایکس، اول میاد خود اون رکورد رو براتون محاسبه میکنه و در آخر مجموعش رو میانگین میگیره یا کلش رو میاد براتون سام میگیره. خب در این صورت من 100 ضرب در 1،
200 ضرب در 2 میشه 400، 300 ضرب در 3 میشه 900 که جمعش میشه 1400 تقسیم بر 3 باید 466 ممیز 66 به هم برگردونه اگر این ردیفی بخوایم محاسبه بکنیم. من اینتر میکنم با همدیگه میبینیم خب دقیقاً اون چیزی که من نیاز داشتم رو به هم داد. خب حالا میریم سر فانکشن بعدی مثل سام بچه اونایی که خب به صورت خود خالیش هستن و x ندارن روی یک ستون فقط خروجی رو بهتون میدن. میگم سام سیلز رو بیا برای من محاسبه بکن. اوکی ببینید من پرانتز نبستم ولی خودش بس. میگه 600 یعنی کل اون مجموع فروش من رو آورد محاسبه کرد. حالا اگر من بخوام از سام ایکس استفاده بکنم چی؟ بریم سام ایکس رو با هم دیگه ببینیم. سام ایکس میگه تیبل رو به من بده مثل قبلی. بچه تقریبا ساختارشون مثل همدیگه است ولی کاری که انجام میدم متفاوته. اینجا میگم دوباره بیا ضریب بر کوانتیتیش بکن، سیلز کوانتیتی، و نتیجه رو بریم با هم دیگه ببینیم. اینتر میکنم. بچه‌ها پس نگاه کنید 1400. پس اومد ردیفی حساب کرد بعد آخر مجموع رو به من نمایش داد. سام میاد مجموع یک ستون رو میگیره، سام ایکس میاد رکورد به رکورد محاسبه میکنه و در آخر مجموع رو میگیره. برای اوریج هم همینه، برای مینیمم هم همینه، برای ماکسیمم هم همینه. خب ما بریم الان سر فانکشن ماکسیمم. ببینید ماکس فروش سیلز من رو بیا در نظر بگیر. درسته؟ مجموع فروش من رو بیا در نظر بگیر. بریم ببینیم با هم دیگه چجوریه. خب مجموع فروش من میشه 300. اما سام ایکس چی کار میکنه؟ بیا این سام ایکس هم با هم دیگه ببینیم. خب تیبل رو به من بده. دوباره مثل همون سام و اوریج کار میکنه. ویرگول بیا مجموع فروشم ضرب در کوانتیتی در نظر بگیر و بعد نتیجه رو بیا به من مجموعش رو نمایش بده. خب درسته دیگه. 100 ضرب در 1 میشه 100، 200 ضرب در 2 میشه 400، 300 ضرب در 3 میشه 900 که 900 بالاترین عددیه که من دارم. خب اینم از ماکسیموم. مینیموم هم بچه میاد کمترین حالت رو براتون در نظر میگیره. یعنی من برم یک مینیموم، باز بچه من دیگه ایکساشو براتون نمیزنم، مینیموم ایکس هم داریم که باز همون کار رو براتون انجام میده. خب میبینید خروجی داره من 100 رو نمایش میده. حالا بریم سر فانکشن بعدیمون کانت. بچه من اینجا میخوام بیام از تابع کانت استفاده کنم. کانت تعداد رو برای من در نظر میگه. دوباره اونم کانت x داره که میاد تیبل رو میگیره و محاسبات رو براتون انجام میده. خب من میام اینجا چیکار میکنم؟ میگم بیا کانت سیلزم رو بگیر، باید بیاد 3 رو به من برگردونه. بریم با هم دیگه موضوع رو ببینیم. اگر من میومدم کانت یک ستون دیگر رو میگرفتم چی بچه؟ مثلا ستون کوانتیتی رو برای من در نظر بگی که عدد 4 رو به من برمیگردونه. اما کانت دیستینگ چی بچه؟ اینجا شما کانت دیستینگ میاد چیکار میکنه؟ دیستینگ کانت میاد یونیک میکنه. دیستینگ کانت میاد یونیک میکنه برات. و اینجا نگاه کنید مثلا من اگر دوتا ببینم کدوم ستونم، هیچ کدوم از ستونام شبیه همدیگه نیست، ولی خب مثلا اگر از A دوتا داشتم میاد A رو یک دونه واسه من در نظر میگیره. خب من اینجا جدول پروداکت رو قرار بدم. الان عددی که به من باید بده عدد 4 که دقیقاً داره درست میگه. من اینجا ویدیو رو پاز میکنم، یه دونه دیگه رکورد اضافه میکنم که با هم دیگه موضوع رو ببینیم. همونجور که دارید میبینید خیلی راحت و ساده این موضوع کانت دیستینگ کانت میاد اون موارد رو براتون یونیک میکنه. خب به درد این میخوره که مشتریاتو بخوای یه جایی توی فرمولت یونیک کنی بعد محاسبات رو روش انجام بدی. من توی پروداکتم 4 تا دارم، توی سیلز 4 تا دارم چون 2 تا ثبت دارم، 2 تا یک تعریف شده. اینجا هم توی کوانتیتی 2 تا یک برای من تعریف شده. اگر متفاوت بود اینجا میشد 5. پس میاد حالت رو یونیک در نظر میگیره.
پس تا اینجای موضوع ما سام رو دیدیم، سام ایکس رو دیدیم، اوریج ایکس رو دیدیم، کانت رو دیدیم، دیستینکانت رو دیدیم، مینیموم رو دیدیم، ماکسیموم رو دیدیم. الان میخوایم بریم سمت کانتروز که یه حالتی با فیلتر این گزینه خیلی جذاب تره. ما بریم اول فانکشنش رو بیاریم، میگم که کانت میگه کدوم تیبلت رو میخوای؟ من تیبل سیلزم رو نیاز دارم، برو محاسبه بکن به صورت جدولی برای من خروجی رو بگیر. تعداد رکوردهای جدول من 5 تاست کاملا داره درست میگه. حالا ما بیایم اگر این رو توی یک فرمول دیگه قرار بدیم. حالا میخوام چیکار کنم بچه‌ها؟ ما یه تابعی داریم، یه فانکشنی داریم به اسم فیلتر. البته کانتروز بیشتر به این درد میخوره. میخوام بگم آقا اون رکورد هایی که بالای 200 تا فروش من داشتم، $200 فروش داشتم رو برای من بشمر و به هم بگو چند تاست. خب میایم اینجا توی کانتروز میایم چیکار میکنیم؟ توی کانتروز من میگم بیا سیلز رو از اینجا بردار، فیلتر رو برای من قرار بده. خب تو فیلتر میگه اول تیبل رو به من بده، میگم اوکی سیلز. دقت بکنید من میام بچه بس این که خیلی قشنگ تر بشه، بعد از پرانتز من شروع میکنم کدم رو ادامه دادم، میگم سیلز، جدول سیلزم ویرگول اکسپرشنی که میخوام میگم سیلز هایی که بیشتر از 200 است، پرانتز بسته. درست شد؟ پرانتز اول و دوم رو من بستم. بالای 200 ما یه دونه داریم. اگر بزرگتر مساوی از 200 ما قرار بدیم، ببینیم میشه 2 تا. پس کانتروز میاد اون رکوردها رو براتون توی جدول محاسبه میکنه، ولی اگر بخواید شرایط خاصی رو برگردونه میتونید از تابع فیلتر هم استفاده کنید. حالا توی ویدیوهای بعدی در مورد فیلتر قشنگ کامل توضیح خواهیم داد. اما پروداکت چی؟ بچه پروداکت یه کار جالب انجام میده، شبیه سامه، توی دسته اگریگیشن فانکشن ها قرار میگیره و کارش اینه که خب ضریب میکنه اینا رو با هم دیگه. نگاه کنید من اینجا میگم پروداکت ایکس هم داره که خب اونم باز رکوردی محاسبه میکنه که بچه من دیگه اونو براتون توضیح میدم چون سر سام و اوریج و کانت در موردش صحبت کردیم. میگم که بیا اینجا جدول سیلز و ستون سیلز هم رو برای من در نظر بگیر. ضریب اینا با هم دیگه است. یعنی میاد چیکار میکنه؟ میگه 100 ضرب در 200 ضرب در 300 ضرب در 100 دوباره میکنه. دقیقاً تقریبا 600 میلیون برای من در میاره. خیلی گزینه جذابیه. اما پروداکت ایکس هم داریم دیگه که دقیقاً باز مثل همونو انجام میده. ما بازم بریم اینجا بگم چی؟ بگم اول سیلزم رو بگیر ویرگول، حالا بیا اینجا سیلزم رو ضریب بر، دقت بکنید، ضریب بر کوانتیتی بکن. بچه اینجا هر ایکسی که ما داریم در موردش صحبت میکنیم که پشت اگریگیشن فانکشن ها میاد، اول رکورد رو محاسبه میکنه و در آخر میاد مجموع رو بهت برمیگرده، یعنی اون ضریب رو بهت برمیگردونه. بریم با هم دیگه ببینیم کاملا درست. یعنی اول میاد 100 ضرب در 1 میکنه، 200 ضرب در 2 میکنه، 400 300 ضرب در 3 میکنه، 100 هم ضرب در 1 میکنه و در آخر اینها رو با هم دیگه جمع میکنه. و در آخر میاد بچه میاد پروداکت ایکس اول رکوردی و بعد ستون رو در هم ضرب میکنه که 100 ضرب در 100 200 ضرب در 2 400 300 ضرب در 3 900، یعنی 100 ضرب در 200 ضرب در 300 ضرب در 100 میکنه که 3 میلیارد و 600 در میاد. عددی که به ما داره میده عدد درستیه. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.